سلام دوستان عزیز، خیلی خوش اومدید به این برنامه. من در این ویدیو قصد دارم که مسجد امام که با نام‌های قدیم نام مسجد جامع عباسی، مسجد سلطانی و مسجد شاه شهرت داشته رو بهتون معرفی کنم و از اون دیدن کنم. پس با من همراه باشین. من بیشتر اطلاعات مربوط به این مسجد رو به صورت زیرنویس ارائه میدم، پس زیرنویس رو فعال کنید. Ja. خیلی جالب.
Thank